سلام دوستان عزیز، خوش اومد به ویدیو بعدی. امروز قراره لیگ MLS و بخش جدید هیروز رو با هم دیگه یه بررسی ریزی و بازکنش رو بررسی ریزی انجام بدیم. پس تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید که ویدیو جذابی قراره باشه. من توی ویدیو قبلی بهتون گفتم که یه VPN برای گیم معرفی میکنم که واقعا شرمندم، عذرخواهی میکنم که یادم رفت. از ابتدا میریم که اون VPN رو بهتون معرفی بکنم. VPNی که میخوام معرفی بکنم این VPN سبزنگ VPN.lat هستش که برای ایرانسل و ADSL همون وای فای ها خانگی جواب میده. حالا ما ببینیم داخلش همچین صفحه‌ای مواجه میشید. سرور امارات پیشنهاد من هستش، واقعا پینگ خوبی میده و بازی بدون لگ رو شما تجربه خواهید کرد. حالا میریم سرور دبی 2. من الان خودم وصلم. سرور دبی 2 رو هم امتحان بکنید چون که سرور دبی 1 فعلا خرابه و احتمال هم هست که درست بشه، ولی سرور دبی 2 به شما واقعا پینگ خوبه میدم. الان وصلم که بریم سراغ ویدیو و بازی. Let's go. خب بچه الان اومدیم داخل بازی. ابتدا میریم بخش MLS رو یه نگاهی بهش میندازیم که دو روز فکرم قبل وارد بازی شد. منم عذرخواهی میکنم که واقعا نتونستم سر وقت ویدیوش رو براتون آپلود بکنم. بخش MLS که اولین بخش این بازی هست، شما کار خاصی نمی‌کنید، میایین کیکاف رو میزنید که الان من زدم. وقتی کیکاف رو میزنیم یه سری اسکیل و مچ ها رو برای ما میاره. این گونه یه ویدیو هم هست که 3 بار میتونید شما این ویدیو رو ببینید. خب میایم اسکیل ها رو انجام میدیم، بعدش مچ ها و به ما MLS توکن، اگه اشتباه نکنم بله MLS توکن میده. با این MLS توکن ها میایم این بخش رو جلو میبریم و هر چند تا که از این پک که مثل بیس پک هستش بزنیم با این توکن ها، این بخش رو جلو میبریم که واقعا هم میبینید جوایز خوبی مانند دوده کوبوس کنه MLS که مثلا این سینیاش واقعا کارت جذابیه و یه ماسکرانو همراه با یه کات جم و در نهایت یه پک اولی و اون پک جالبی میتونیم پک باشه که در آخر به پلیر ها جایزه میده و هم بخش خاصی نیست. این بخش MLS به یه نگاهی آخر هم به اکسچنج و کوست هاش خواهیم انداخت. بعدش MLS پلی آف فیس هستش. من این بخش رو تکمیل کردم. میان شما اینجا یه سری بازی های خاص هست، یه تیم رو انتخاب میکنید، با اون تیم بازی میکنید. مثلا من اینجا لس آنجلس رو انتخاب کردم، 3 بار اینجا با لس آنجلس بازی کردم. اینجا هم این CLB رو انتخاب کردم که 3 بار اینجا انجام دادم و این 6 تایی برام تکمیل شد. بعدش میاد شما 5 تا MLS بیس بک بزنید که شما میان اینجا رو میزنید اینجا و تو استور هم موجوده. این پک در استور مثلا خودم از استور زدم پکاش رو و در آخر هم که میگه 3 تا بازی کن توی این ای مچ کردم، ای آر ای مچ ببخشید. الان میام اینجا یه بررسی ریزی میکنم که اون جوایز رو هم میگیرید. اینجا هم ای آر ای مچ رو داریم که واقعا هم جایزه خوبی داره. میاد شما این هفته به هفته اضافه خواهد شد. این هفته یکش بود که تکمیل میکنم. جوایزی مثل متئوس و ستویچکو رو دار. هفته بعدی این مچ ها رو انجام میدیم که به شما دیوید بکام و تیان هانری رو میده و در هفته پایانی این ایونت این بازی ها رو انجام میده. کاکا و یک پک آیکون 90 تا 95 رو جایزه میده. واقعا چیز خاصی نداره. بریم یه نگاه به بازیکن‌هاشم. البته بهترین بازیکن‌هاش یه نگاهی بندازیم. اینجا MLS کارکن MLS هم یه نگاهی میندازیم بر این بخش. خب ما کارت لئو مسی هم که واقعا کارت جذابیه. این کارت لئو مسی پیس خوبی داره، شوت خوبی داره، پاس خوبی داره و دریبلش هم که اولی. فقط یه نکته منفی که این کارت داره اسکیل 4ش که واقعا منظرم اسکیل 4 حق مسی نیست و ویک 5 هم داره که این کارت رو خیلی خوب کرد. کارت مدی بنتیکر رو داریم اینجا، کارت خوبیه واقعا، پیس خوبی داره، شوتینگ خوبی داره، دریبل خوبی هم داره، اسکیل 3 داره ولی و ویک 3 که پیشنهادش نمیدم واقعا براتون. کارت بعدی کارت بورکی هستش که واقعا کارت خوبیه، قد نسبتا کوتاهی داره ولی
میشه ازش استفاده کرد، ولی قیمتش کوچولو بالاست که واقعا ارزش نداره. این کارت 63 به نظرم هزینه بکشه. بعد کارت بعدی کارت ریرا هستش که یه کارت گولیتور هستش، اسکیل 3 داره، ویت 4 داره، پیس خوبی داره، شوتش هم خوبه، پاسش با مانع هافبک خوبه، پتانسیل قشنگی داره، میتونه یه جنگندگی خاصی بکن توی میانه میدان. کارت بعدی اینسینی هستش که واقعا کارت خوبی، اینسینی که فری به بازیکن ها هدیه خواهد داد این کارت. البته اگه این بخش رو جلو ببرید میده که واقعا کارت خوبی و من این کارت رو دوستش دارم. پیس خوب شده، خوب پاسو خوب، دریبلش هم عالی، اسکیل 4 و ویک 4 هم دارم. یکی از بهترین از کارت های MLS هستش و کارت های دیگر رو هم که ما داریم اینجا، مثل کارت جوردی آلبا که توی ویدیو قبلی بهتون گفتم این کارت خیلی کارت جذابی هستش. کارت جوردی آلبا یه نگاهی به آیکون هاش هم بندازیم. آیکون اینم از مثلا یه متئوس رو داریم اینجا. ما واقعا کارت خوبیه متئوس، ولی کارت متئوس توتی از این کارت MLS بهتره، هم قیمت مناسب تری داره، هم که استاتس هاش رو نگاه بنزین بهتر از همین متئوس MLS هستش. کارت داری فکر کنم 2 تا فقط آیکون داشت، استوکیچ که پیس خوبی داره، این کار شدش عالی، پاسش عالی، تریپل خوبی و پتانسیلش هم عالیه و میشه گفت میتونه این کارت با همین کارت ژینولا واقعا رقابت بکنه. این کارت که واقعا کارت خوبه و قیمت به نظر مناسبی هم داره. به ژینولا بازیکن های MLS رو هم دیدیم. نگاه به اکسچنج و کوستاش هم بندازیم و بریم سراغ هیرو. این از اکسچنج ها هستش که الان باز میشه. بچه عذرخواهی میکنم، ارتباطم با سرور قطع شد، یه دفعه از بازی انداخت ما رو بیرون. حالا بریم اکسچنجش نگاهی بندازیم. اکسچنج MLS اینا هستن که یه MLS دیلی آپگرید اکسچنج هستش که با اون توکن ها میتونید این پک یا اکسچنج رو تکمیل بکنید. روزانه هم از فقط یه دونه توکن لازم داره و این هم از MLS آپگرید اکسچنج هستش که این رو 50 بار بزنید میتونید بخش زیاد از کوست رو تکمیل بکنید که واقعا کار اشتباهه. من رفتم 30-40 میل بازیکن 80 گرفت، اومدم این رو تکمیل کردم 50 تو زدم، واقعا هیچی نداد و مثلا این کار انجام نکنید و آروم آروم به بچه من وسوسه شدم، رفتم همش رو تکمیل کردم، هیچی هم نداد. تازه بریم سراغ کوستاش. کوست اول گفته 100 تا گل بزنم برسیم که واقعا کار سختی نیست. 80 تا پاس گل بکنم واقعا کار ساده ایه. 80 بار تکل انجام میدید، دفاع بذارم مناسب داشته باشید. بخش کافش اینه که 20 تا یا هد تو هد یا وی اس اتک یا منیجر مود بازی بکنید. اینجا گفته 5 بار رنگ آپ کن که 5 تا ماسکرون این بخشش یکم سخت، 5 تا ماسکرون شما لازم دارید تیم بخش تکمیل کنید. گفته 10 تا از اون MLS دیلی آپگرید اکسچنج بزن که با توکن ها بود همون و حالا هم خب بچه انگار این یه ما اصلا دوست نداره، دوباره ما رو انداخت بیرون، ولی خوشبختانه با 1000 صفحه وارد بازی شدیم. اینم که گفتم MLS آپگرید اکسچنج هستش که این 10 تا یه اولترا پک، 30 تا یه اولترا پک و 50 تا 2 تا اولترا پک که ما هیچی نداره. در نهایت هم یه مگا پک و 1000 تا هم MLS پس پوینت میده که یه پسش هم نگاهی میندازیم. یه پسش هم نگاهی بندازیم بچه ها. بخش MLS پس از اینم کارت نساس که تو مارکت نبود، من ندیدم که واقعا کارت خوبیه. پتانسیل 94، دفع 98، جیبلش ممونه دفع واقعا عالیه و پیس 89 هم بود که واقعا یه مدافع سرعتی تبدیل کردن نسا رو. خب اینجا این چیزا خواستن در ابتدای 91 تا 93 MLS میدونم ترید، بعدش 2 میلیون کوین، 85 تا 92 وان جوایز
خوبه، در بخور میده. 750 تا اینجا FC پوینت میده. یه پک دیگه یه 750 تا FC پوینت دیگه. در وسطش یه دیویس 94، یه ماسکرانو و تنهایت یه نستا میده که واقعا ارزش اینو داره که باید پس کنید. واقعا خوبه جوایزش. و برای پس نکرده ها واقعا چیز خاصی نداره. 500 تا جم اینجا میده. 20 از این سال پوینت ها میده. یه دیک در نتیجه بود که 89 میده به ما. و این بود از MLS. رو بریم یه بخش هیروز یه نگاهی از بخش جدید هیروز. خب که اینجا فلش فریز اضافه شده که واقعا روال خاصی نداره. شما میدین اسکیل گیم ها و مچ ها رو انجام میده. و کارت بریواتو اگه اشتباه نکنم تلفظش من سخت، کارت هیرو. و اینم جوازی که اگه این بخش رو تکمیل بکنیم به شما رایگان میده. یه ماسکرانو، همین کارت ابروتا و یه بازیکن 90 تا 97 که دریافت میکنیم. چیز خاصی نداریم بخش. و اونجا میده و بازیکناش هم بریم یه نگاهی بندازیم. یه جدید برای اینجا هستم. بازیکن جدید کارت پاپین آغاز میکنیم که کارت واقعا خوبی هستش. پیس خوبی داره، فوق‌العاده‌ای داره، دریبلینگ عالی داره، اسکیل 4 و ویک 4 هم داره. فقط کم پستش بعده برای باز پلیر هایی که واقعا پست CF شارک بشون واقعا کارت محشریه. که رنک و ترین هم بهش بدید میتونه استیپ بازی رو. قیمت بسیار مناسبی هم داره، واقعا 68 میله که بنظرم برای بازیکن میتونه شما انقدر هزینه بکن، واقعا چیزی نیست. کارت بعدی کارت اوکوچا هستش. اوکوچای 96 پیس خوبی داره، فوق‌العاده داره، پست عالی داره، دریبلش عالیه و یه کارت همه چی تمومه. واقعا یکی از بهترین سیم های داخل بازی هستش. اسکیل 5 و بیک 4 اون رو فوق‌العاده عالی جلوه میده. حالا کارت بعدی ماسکرانو هستش. ماسکرانویی که همه اون رو به عنوان یه آپگرید دهنده میشناسیم که الان کارتش اونایی که واقعا کارت خوبی هم داره. ماسکرانو پیس خوبی داره، پاس عالی داره، دریبلینگ خوبی داره، دفعش هم فوق العاده است. این کارت سی بی هم حتی بازی. کارت بعدی که تو ویدیو قبلی گفتم واقعا عمر خوبی داره ولی اصلا سراغش نری. گلکیپری که قد 100 تا 70 سانت باشه دیگه هیچی واقعا. کارت بعدی پاکیسونگ هستش که واقعا یکی از بهترین کارت های به نظرم بازی همین کارته. واقعا پیس 95 شوت 86 پاس 91 دریبل 96 دفش به عنوان یه LM واقعا خوبه. پتانسیل جذابی هم داره. استامینای 5 ستا داره، اسکیل 3 داره و یکم اسکیل 3 هم اگه 5 4 بود که این کارت فوق العاده میشه که الان هم فوق العاده است ولی نه به خوبی. الان هم لینجوبرگ رو فکر کنم داریم که کارت خوبی RM پستش، اسکیل 4 ویک 4 داره، پیس خوب داره، خوبه، پاس خوبه و دریبلینگ عالیش این کارت رو با خوب جلو میده. قیمت خوبی هم داره، 8 میله موجودی هم. در کارت گوبو پیس خوبی داره، شوت خیلی خوبی هم داره، پاسش ناقبل و دریبل خوبی هم داره، ویک 3 داره که یکم کارش رو بچه میده که من این رو بدتر به نظرم میکنه. حالا بریم سراغ اکسچنجی که وارد بازی شده. 93 تا بچه ها، این هم از اکسچنج هایی که وارد بازی شدن. اکسچنج 93 94 که من تکمیلش کردم که واقعا چیز خوبی نتونستم ازش بگیرم. یه دانته، یه گوبا و یه دونه سون زدم که 3 تاشو 93 بود و به سختی فروختم و 10 میلم حتی برام ضرر داشت. و یه کارت هینکاپیه اگه اشتباه نکنم اومده داخل اکسچنج. یه کارت 86 میخواد، یه 85 یا دروازه‌بان یا دفاع، یه مثبت 81
بازیکن بوندسلیگایی، یه 12.75 و یه دونه 5 سال مشهد یک خط به 100 که که با اون کورت به نظرم خوب یاردش اکسچنج داره این کار و سالیبا هم که هفته قبلی اومده بود یه کارت یه پک البته آیکون رو هم داریم اینجا که اینم کارت جذابیش مثل پلو، آرناین و زیدان توش هستن که نظرم ارزش زدن نداره این کارت فعلا با اینکه آن ترید هستش و بازیکن پک کنم نمیتونید بفروشید. بچه اینم از ویدیو امروز، امیدوارم که از ویدیو خوشتون اومده باشه، که گفتم بهتون و تا ویدیو بعدی فعلا خداحافظ.